پورتو ترانکیلو حرکت کردیم و داریم میریم به سمت شرق، به سمت مرز آرژانتین. و البته یکم دیر شد، صبح باید میرفتیم این تور رو انجام میدادیم، بریم این اطراف رو رفتیم نگاه کردیم و این غار مرمر و سنگ‌های مرمر و کوه‌های مرمر و اینا. و بعدش دیگه تا غذا خوردیم و بنزین زدیم دیگه یکم طولانی شد و داریم میریم به سمت مرز. البته تا اون شهری که میخوایم بریم زده یه چیزی حدود 3 ساعت و نیم 4 ساعت راهه، ولی خب چنین نخواهد بود چون همیشه در حقیقت تو چند روز گذشته نشون داده که بیشتر خواهد شد و از طرفی هم باید مرز شیلی و آرژانتین هم رد بکنیم که طبیعتا اونجا یه سری کارهای کاغذبازی هم داره و بعد بریم به سمت آرژانتین. از کنار دریاچه بسیار زیبا به سمت مرز می رفتیم. این دریاچه بین کشورهای شیلی و آرژانتین تقسیم شده. در شیلی به اون میگن لاگو خنرال کارررا و در آرژانتین بهش میگن لاگو بوینس آیرس. این دریاچه توسط رشته کوه آندز احاطه شده و آب این دریاچه از یخچال‌های طبیعی اطراف تامین میشه و از طریق یک رودخونه هم به نام بیکر به اقیانوس آرام ریخته میشه. و دیگه جاده هم تماما آفرود هست، خاکی هست، ماشینا هم که رد میشن تخت گاز و جاده آسونی نیستش. کلا باید نیمخیز بود روی موتور، معمولا بلند شد که طبیعتا برای کنترل کردن بهتر موتور در خاکی هست که حساب بکنید 5 ساعت 4 ساعت چند ساعت شما نیمخیز باشین خب بالاخره خسته کننده هستش. ولی خب اینم جزئی از سفره و حال خودش داره. شاید خیلی از خودتون بپرسید که چرا بیشتر وقتا توی جاده خاکی روی موتور ایستادم. علت ایستادن و یا نیمخیز بودن در جاده‌های خاکی و یا آفرود این هستش که هرچند که در هنگام ایستاده رانندگی کردن انرژی بیشتری صرف میشه، اما به بدن شما این امکان رو میده که دامنه حرکت وسیعی داشته باشه تا به تعادل موتور کمک کنه. در مواقعی هم که موتور در دستانداز جاده‌های ناهموار هست، زانوهای خم در هنگام ایستادن و نیمخیز بودن مانند فنر عمل میکنه و کمر رو از صدمات ناشی از تکون خوردن در امان قرار میده. در ایستاده رانندگی کردن به سرعت میشه وزن خودمون رو به جلو، عقب، چپ و یا راست برد و موتور رو بهتر کنترل کرد. البته ایستاده و نیمخیز رانندگی کردن معمولا فقط در جاده‌های خاکی و آفرود استفاده میشه و در جاده‌های آسفالت و صاف بهتره که ما بشینیم. قسمتی از این دریاچه هستش، پل نارنجی، آب آبی، کوه سبز، واقعا زیباست و چقدر زیباست. تا مرز آرژانتین راه زیادی نداریم و فکر می‌کنم یه چیزی حدود 50-60 کیلومتر دیگه راه داریم، ولی خب توی این جاده با این وضعیت و باد شدید طبیعتاً بیشتر از حد معمولش طول میکشه و مخصوصا ما که به هر جا که میرسیم توقف میکنیم تا اینکه نگاه بکنیم به این مناظر بسیار زیبا و
واقعا حیف همینجوری رد شد، هیچ عجله‌ای نیست، نهایتاً دیر میرسیم یا اصلا نمیرسیم، فردا میرسیم، ولی مهم این هستش که اینجا وایسیم و یکم ریلکس کنیم، یه نفس عمیق بکشیم و نگاه بکنیم و لذت ببریم از این مناظر بسیار بسیار زیبا. عالیه واقعا، عالی. بعد از چند ساعت رانندگی به جاده آسفالت رسیدیم و بعد از 7-8 دقیقه رانندگی به یک دهکده مرزی. دیگه فکر کنم رسیدیم به مرز. و احتمالا اینجا بنزینی میزنیم و بعد میریم که از مرز رد بشیم. هنوز 73 کیلومتر دیگه داریم. خب کارهای کاغذبازی تموم شد و اینجا یکم زیاد طول کشید، حدود 1 ساعت طول کشید تا اینکه هر 3 نفرمون تموم بشیم و زیاد طول کشید ولی خب یه چیزی حدود 1 ساعت دیگه میگه که راه داریم تا پریتو مورنو. Bienvenido a Argentina. Estamos aquí en Argentina. خب بنزینم هست، میرسه تا 1 ساعت دیگه تا 60 کیلومتر 61 کیلومتر دیگه راه هست. بنزینم میرسه و ساعت 8 و 28 دقیقه هم هست. نمیدونم که آرژانتین با شیلی تفاوت ساعت داره یا نداره. هرچی هست الان ساعت 8 و 28 میگه که ساعت 9 و 17 دقیقه میرسیم به پریتو مورنو در استان سانتا کروز اگر اشتباه نکنم. جاده‌ام بسیار خوبه و میریم که برسیم به پریتو مورنو. حدود ساعت 9:30 شب بود که به شهر کوچیک پریتو مورنو رسیدیم. شب رو در اونجا اتراق کردیم و فردای اون روز به سمت جنوب حرکت کردیم. از شهر پریتو مورنو حرکت کردم و طبیعتا دارم میرم به سمت جنوب. همونطور که قبلا هم اشاره کردم، پاتاگونیا در آرژانتین کاملا با پاتاگونیا در شیلی فرق داره. اینجا خشک و بیابونی و استپ مانند هستش. هرچند که به نظر من طبیعت در پاتاگونیای شیلی زیباتر هست، ولی این نوع طبیعت هم زیبایی‌های خودشو داره. در اینجا چیزی که خیلی به چشم میخوره گواناکو هستش، به صورت انفرادی و یا گله‌ای که در اطراف جاده هستن. گواناکو از خانواده لاما یا یاما هستش و بومی آمریکای جنوبی. گواناکوها از بزرگترین پستانداران در آمریکای جنوبی هستند. پشم گواناکو از پشم‌های مرغوب هست و در اکثر قسمت‌ها در آرژانتین و شیلی شکار اونها ممنوعه. تخمین زده میشه که جمعیت گواناکوها در آمریکای جنوبی بین 1.5 تا 2 میلیون رأس هستش.
من از موقعی که وارد شیلی و آرژانتین شدم یک زمین ندیدم که حصار کشی نباشه، سیم خاردار و حصار و چوب و بند و اینا نباشه، یک تیکه زمین نبود. حالا دلایلش هم حالا یکم در موردش صحبت کردم تو ویدیو قبلی. و یک قدم، یعنی 1 متر زمین نیست که اینو حصار نکشیده باشن بگن اینجا شخصیه، اینجا شخصی نیست. و الان در پاتاگونیای آرژانتین هستم که دیگه راهی نمونده به آخر خط یعنی دیگه جنوبی ترین قسمت قاره آمریکا و سرزمین به این بزرگی، زمین به این بزرگی. اینجا هم اومدن فیلم خاردار کشیدن و کردن اینجا شخصی. آخه یعنی چی شخصیه؟ کی اومد اینجا رو گرفته شده شخصی؟ کوه و دشت و دریاچه و اینا کردن شخصی. حالا این بماند، حالا دلایل مختلفی داره، ولی یکی از داستانایی که پیش میاد اینه: قدم به قدم میشه یک حیوان رو دید که گیر کرده به این سیم خاردارا. اینا میخوان بپرن، نمیتونن، گیر میکنن به این سیم خاردارا و میمیرن. همینجوری با کله رفته رو زمین به اینجا میمیره قدم به قدم. یعنی کمتر از 1 کیلومتر، یعنی هر 700-800 متر نهایت یک دونه از این لامه های آلپاکا میشه دید که گیر کرده به سیم خاردار و مرده. واقعا جای تأسف داره. واقعا من اصلا خیلی رفته رو مخم. امروز همش دارم همش به اطراف نگاه میکنم، به اطراف نگاه میکنم، یه دونه لاما میبینم، چپ راست یکی، این ور یکی. یا اسکلت میبینی یا اینکه تازه مرده یا اصلا واقعا افتضاح. خیلی نمیدونم چی بگم، واقعا شده این. ¿Y cuánto vale ese? Este es 7.800. 7.800. Sí. 7.800. به این راه رسیدیم به یک رستوران مانند و یک پمپ بنزین بسیار جالب که پر هست از استیکر. و اول فکر کردیم که این تزیینیه و دیدیم نه، واقعا کار میکنه. از این فرصت هم من استفاده میکنم، استیکرمو میچسبونم به اینجا به عنوان یادگاری. ولی باید جای خالی پیدا کرد. بکنم به این شلنگش بچسبونم بهتر اینجوری. نه این کنده میشه. هیچ جایی هم نیست. هیچ جا. Hola. Hola. ¿Cómo estás? Bien, ¿usted? Muy bien. Estoy buscando un ¿Lugar? negocio porque no hay. یک جای خالی نیست برای استیکر. وای دو. No. Es posible.
بعد از بنزین زدن و یک استراحت کوتاه به راهمون ادامه دادیم. مقصد شهر الکالافاته بود. حدود 630 کیلومتر از پریتو مورنو تا الکالافاته راه داشتیم. طبیعتاً توی یک روز نمیتونستیم بریم چون که قسمت‌هایی از جاده خاکی و آفرود بود. بنابراین شب رو در بین راه اتراق کردیم و فردای اون روز به راهمون ادامه دادیم. امروز داریم میریم به سمت شهر کوچیکی به نام الکالافته و امروز یه چیزی حدود 338-40 کیلومتر راه داریم که طبق گفته گوگل مپ و آزمند یه چیزی حدود فقط 5 ساعت رانندگیه. البته فکر میکنم بیشتر باشه چون معمولا ساعتی رو که مشخص میکنه برای ماشین هست و برای ماشین زمان کمتری رو محاسبه میکنه تا موتور. علتش هم همینجا مشخصه، توی چنین جاده های لغزنده و خاکی طبیعتا ماشین ها خیلی راحتتر و سریعتر رد میشن، عبور میکنن تا موتور. قسمتی از این مسیر رو جاده خاکی داریم، آفرود مثل همین جاده، و قسمتش هم آسفالت. این جاده سختی بود. عمق شنا زیاد بودند و رانندگی و کنترل موتور رو خیلی سخت می‌کردند. باد شدید هم دشواری مسیر رو بیشتر می‌کرد. کمی جلوتر دیدم که شن خورد زمین. رسیدم و با هم دیگه موتور رو بلند کردیم. زمین خوردن در آفرود یک اتفاق عادی است. البته سرعت اینقدر نباید بالا باشه که زمین خوردن باعث صدمه زدن به خود آدم و موتور بشه. مطمئناً اگه سرعت شون بالا بود حتما خودش یا موتورش صدمه دیده بودن. بالاخره بعد از چند ساعت رانندگی در جاده سخت به جاده آسفالت رسیدیم. امروز یک روز پرباد هستش و پرچالش و به نظرم یکی از سخت‌ترین آفرودهای این سفر مال امروز بود که حدود 70 کیلومتر آفرود و جاده خاکی بود که 30 کیلومترش واقعا سخت بود و عمق ماسه ها زیاد بود، ماسه های نرم و همچنین سنگ‌های بزرگ که هر لحظه امکان داشت که بخوریم زمین، که این رفیقمون یه بار خورد زمین و منم چندی بار نزدیک بود بخورم زمین. تموم شد آفرود و جاده خاکی و رسیدیم به آسفالت و فکر می‌کنم که بقیه مسیر جاده آسفالت باشه و باد بسیار شدیدی هم میاد اینجا که این باد متعلق به منطقه پاتاگونیا هستش. زیاد صبر نمی‌کنم اینجا، هوا هم سرد شده و سوار موتور میشیم و به راهمون ادامه میدیم. حوالی عصر به شهر الکالافاته رسیدیم و فردای اون روز با یک تور رفتیم برای دیدن یکی از زیباترین و معروفترین مکانهای دیدنی این منطقه، یخچال طبیعی پریتو مورنو. میبایست ابتدا قسمتی رو با یک کشتی کوچیک میرفتیم. همگی وایسادیم و بعد سوار کشتی شدیم. Tenemos acá en el barco al کشتی پر بود از گردشگرایی از کشورهای مختلف. همگی روی عرشه بودیم و از اطراف و یخچال پریتو مورنو فیلم و عکس می‌گرفتیم.
حدود 1 ربع طول کشید تا به اون طرف آب رسیدیم. تعداد گردشگرها به نسبت زیاد بود و چندین راهنما هم گروه‌های مختلفی رو هدایت می‌کردن. قسمتی رو با قایق اومدیم اینور و نزدیک این یخچال طبیعی شدیم که یکی از معروف‌ترین یخچال‌های طبیعی این محل هم هست و اینجا به چند دسته تقسیم میشیم و توسط راهنماها میریم یه دوری میزنیم این اطراف و همچنین قراره که بریم روی این یخچال طبیعی هم راهپیمایی بکنیم. صبر میکنیم تا همه جمع بشن و بعد حرکت میکنیم و میریم. به دو گروه انگلیسی زبان و اسپانیایی زبان تقسیم شدیم و توسط چند تا راهنما داریم میریم جلو و یه تیکه رو بعد از بغل یک کوه رد بشیم و بریم بالا و ببینیم که چه خبره دیگه. از اونجا قراره ظاهراً شروع بشه و بریم روی این یخچال طبیعی پریتو مورنو. برای رفتن روی یخچال طبیعی باید حتما کلاه ایمنی گذاشت به سر و دستکش هم به دست داشت، به خاطر اینکه احتمال اینکه بخوریم زمین هست و طبیعتا این از سر محافظت کنه، دستکش ها و دستا که تیز هستش این یخا. و کلاه رو گذاشتیم به سر و داریم میریم به سمت یخچال. راهنماها بهمون کلاه ایمنی دادن و میبایست قسمت دیگه ای رو هم طی کنیم تا به نزدیکی یخچال برسیم. رسیدیم به یخچال. قبل از اینکه بریم روی یخچال میبایست که کرامپون یا یخشکن ببندیم به پاهامون. تعداد زیادی کرامپون اونجا بود و راهنماها هم کرامپون ها رو میبستن به پاهای گردشگرا. بعد هم قدم گذاشتیم بر روی یخچال پریتو مورنو. Walking and standing, always. Really easy, hooking crampons each other. راهنمای ما مرد جوانی بود به نام مارینو که برای همه در مورد این یخچال و همچنین مسائل ایمنی توضیح میداد که مثلا چطور با کرامپون روی یخ راه بریم و چطور فاصله رو با نفرات جلویی و عقبی حفظ کنیم. بعد هم همه در یک خط به راه افتادیم. مارینو جلو بود و چند راهنمای دیگه هم در وسط و آخر صف که هوای ما رو داشتن. فضای بی‌نظیر و خیره کننده‌ای بود. در بعضی جاها میشد نهرهای کوچیکی رو دید که در اثر آب شدن یخها جاری شده بودند و رنگ سفید مایل به آبی داشتن. چندین بار وایسادم و ازشون نوشیدم. یخچال طبیعی پریتو مورنو که از جاذبه‌های گردشگری آرژانتین محسوب میشه در پارک ملی لوس گلاسیارس در جنوب غربی استان سانتا کروز واقع شده، در 78 کیلومتری شهر الکالافاته. طول این یخچال 30 و عرض اون 5 کیلومتر و قطرش هم 170 متر هست. در سال 1879 خوان توماس روگر، کاپیتان نیروی دریایی شیلی، اولین غیربومی بود که به اینجا رسید و اسم این یخچال رو فرانسیسکو گورماز نامید. چند سال بعد اسم اون رو به بیسمارک تغییر دادن و در سال 1899 اسم این یخچال رو پریتو مورنو گذاشتن. پریتو مورنو کاشف و محقق آرژانتینی بود که تأثیر زیادی در شکل جغرافیایی آرژانتین امروزی داشته.
از کلی راه رفتن روی یخچال طبیعی پریتو مورنو یا همون گلیشر پریتو مورنو سوار قایق شدیم و داریم این اطراف دوری میزنیم. با ویسکی هم پذیرایی کردن ازمون و همه دارن لذت میبرن از قایق سواری و دیدن این مناظر بسیار بسیار زیبا. بسیار خوشحال هستم که چنین تجربه‌ای رو دارم انجام میدم و روی قایق هستم و مخصوصا الان که دیگه یک گیلاس ویسکی هم گرفتم و دیگه همه چی تکمیل شده. به سلامتی همه شما و خودم. عالیه، نگاه کنید واقعا.